سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون فوق‌العاده باشه. امروز اومدم یه سری کامنت هایی که زیر ترک خاطراتت اومده بود توی پست رادیو جوان رو جواب بدم و یه چند دقیقه رو با هم بگذاریم. خب بریم سراغ اولین کامنت. عالی بودش، خسته نباشید، مرسی. یکی خیلی جالبه، نوشته 100 تومن میدادی من میگرفتم، چرا دادی رادیو جوان؟ تو فامیلاش به این دوستم اومد بگم من به تو 150 میدم، تو کلا دیگه واسه کسی کامنت نذار. بعد نوشته والا اگه 400 بدی میگرفتم که هیچ، آشپزی هم که هیچ، حاملم میشدم ازت. سکوت بهترین گزینه است برای جواب به شما دوست عزیز. بریم سراغ بعدی. نوشته نخونید آقا، نخونید، درسته پول دارید، برید سراغ یه کار دیگه. نخونید که خب وقتی استعدادشو دارم، همه چیشو میتونم انجام بدم، پولشم به قول شما دوست عزیز دارم، میچسبم به این کار. گرچه من کار دومم دارم که حالا در جواب بعدی خواهم دارم. بریم سراغ بعدی. چقدر گوگلیه؟ مرسی، خودت گوگلی. گوگوش مناطق محروم. خب یا گوگوش مناطق نفرین شده. ترجیح میدم هیچی نگم، فقط میخندم. و دیگه موفق باشید، مرسی، قشنگ بود، مرسی، لایک مرسی، همین قلب و اینا همه ممنونم. بذارید پیدا کنم. خب نوشته ذات. چی بگم برید شما؟ از بیرون اشاره میکنم هم که شنید. دیگه خیلی یا کامنت های مثبت گذاشتن که تک تک از همشون ممنونم. نوشته چرا همتون پاشدین رفتین با یه آتلیه هماهنگ کردین، دریوری میفرستین رادیو جوان؟ اولا که آتلیه جاییه که شما میری عکس میگیری و خب مال خیلی سالای پیش میگن آتلیه. ما به این جایی که میریم میگن لوکیشن فیلم برداری که این لوکیشن ها متعدد هستن توی سراسر تهران یا مثلا اطراف تهران. خیلی از خواننده های به ناممون میرن اونجا فیلم برداری میکنن و دیگه میفرستیم واسه رادیو هم اکسپت میکنه. نوشته تو خسته ای برو بخواب عمو. خب ترجیح میدم که به این دوستمون بگم به ساعت خواب من کاری نداشته باشه، فکر کنم خودش بدخواب شده بوده که اون تایم واسه من کامنت گذاشته. تو برو بخواب. دیگه یه سری کامنت بود، میشه گفت خیلی کم ولی در حد 3 تا که گفته بودن افغانیه یا من حس کنم افغانیه یا یه چیزایی شبیه این داستان ها. من اینو تو پیج خودم 1000 بار پست گذاشتم یا استوریایی که با هم کوشن باکس جواب میدادیم گفتم. من دورگه هستم، مامانم فیلیپینی اسپانیاییه، پدرم اصلیتاً خوزستانی هستش و خب اون چهره‌ای که شما فکر می‌کنین افغانیه به این دلیله. بریم سراغ بعدی. نوشته هر کی از راه رسیده خواننده شده. قضیه این نیست که هر کی از راه میرسه خواننده بشه. خواننده شدن اولین چیزی که نیاز داره استعداد و پرورش اون استعداده. حالا درسته خیلی ها رو داریم که درست خوانندگی رو بالا نیومدن، به نسبت اونا همه فکر میکنن که خب خوانندگی خیلی راحته، بعضیا میگن صداها دستگاهیه و فلان و اینا. بازم در این صورت بگم که خیلی بارها من توی پیجم لایو گذاشتم یا پستای لایو داشتم که خوندم، حالا به دلایلی از پیجم مجبور شدم ریموو کنم، ولی خب استعدادشو داریم و پا گذاشتیم تو این عرصه. نوشته من که دیگه حتما اینا رو گوش نمیدم اصلا. میخواستم بگم همین الان تو خودت اینو گوش داد که این کامنتی گذاشتی. دیگه جوجه تیغی بهش حمله کرده. خب این دوستم که اصلا اولش نفهمیدم منظورش چیه، ولی فکر کنم به خاطر زامپ شلوارچینم گفته اینو که اونو دیگه بعد بشینم راجع به کلا پروسه استایل و اینا باید صحبت کنم که بیخیال. نوشته جالب خواننده‌های نسل جدید حتی اسمشون هم عجیب غریبه، متاسفانه نه شعری نه صدایی و نه آهنگی.
اسمشون عجیبه که اسمها دیگه نمیشه مثل اسمهای قدیم مثلا اسم خود آرتیست باشه دیگه. ما الان اسمهای آرتیستی داریم. اسم ورشا تلفیق شده از 2 اسمه که اسم خودم و اسمی که میشه گفت خانواده وقتی کوچیک بودم صدا میزدم، ورونیکا و شادی، که این دوتا رو با هم تلفیق کردم و شده ترکیبش ورشا. رادیو جوان دل هیچ کس رو نمیشکنه، دستش درد نکنه، دل ما رو شاد میکنه دیگه. نوشته واقعا کسی این آهنگا رو گوش میده؟ این چی آخه؟ واقعا خودش هم دیگه هیچی، خوش به حالشون، هر چی که ندارن اعتماد به نفس کافی رو دارن. خب اعتماد به نفسش رو دارم و میشونم. اول برو شامپوی تقویت مو بگیر بعد بخون. خب ممنون میشم اگه بری برام کامنت بذاری چه شامپویی باید بگیرم. رادیو جوان واسه اینکه فالووراش نیفتن میره از سر کوچه دور میدون رو آشغال آدم میاره، میگه بخونیم که من بذارم اینستا. خب جواب این دوستمون رو بهتری بگم که درسته الان هم به من میزنی هم به رادیو جوان، اونو آراز جان خودش جوابتو خواهد داد، ولی میرن سر کوچه آشغال میارن و که دیگه حتما مرسی عزیزم آشغال میارن. واقعا نمیدونم اصلا بعضی آدم‌ها یه سری چیزایی میگن که فکر می‌کنم مثلا الان با گفتن اینا اعتماد به نفس ماها مثلا میفته، نمیدونم آدم به خودش مثلا در میخوره. همیشه اینو بدونید کامنت‌های منفی نشون دهنده اینه که شما دارین راه خودتون رو درست میرین و زمانی که کامنت منفی نداشته باشید اون موقع بدونید راه اشتباهه. پس هر کامنت منفی نشونه اینه که شما دارین راهی که میرید درست. فقط کافیه دختر باشی تا موزیکتون رادیو جوان پخش کنه. این کلا یه چیزیه که قدیم بوده، همه راجع به رادیو مثلا ماها که دختریم میگفتن، ولی خب این ذهنیت غلطیه. خیلی از میلامون هستن که دارن توی رادیو جوان کار میکنن و موفقم هستن. پس این رو مثلا جوابی نمیشه بهش گفت که چرا فقط دختر باشی باید کار میکنن. خیلی پسرای خفنی داریم توی رادیو که دارن کار میکنن، کارشون هم خیلی اوکیه. نوشته خدایا بس دیگه، خدایا واسه ایشون بس دیگه. اینا کیان؟ از کجا میان؟ ماها خواننده ایم و از سر تا سر دنیا میانیم. از اون میکروفون معذرت میخوام. خیلی میتونستم جواب بدی به این دوستمون بدم که از حضورش توی این دنیا معذرت میخوام. واقعا شعرها یکم آبکی شده متاسفانه. شعرها یکم آبکی شده متاسفانه رو که نمیتونم قبول کنم. ترک هایی که ما میگیم شعراش تموم شده است، درست شده است، نمیدونم از 0 تا 100 دوباره بازنگری شدن، بالا پایین شدن. خیلی از آرتیست های خفنمون گوشش دادن و نظرشون رو راجع به این تکست ها و ترک ها گفتن، همه راضی بودن. حالا شما مورد پسندتون واقع نشده، این دیگه سلیقه شخصی شماست. نوشته یکی که دیپلمش گرفته اومده رادیو جوان. خب دوستای عزیزم اینو زد کلی توضیح بدم. من دیپلممو که نه تنها گرفتم بلکه الان 28 سالمه، 18 سالم که بود رفتم فیلیپین و دندانپزشکی رو تموم کردم و فکر نمی کنم دیگه چیزی بهتر از این بتونم بگم. پس دیپلم که هیچ، دکتراش هم دارم. باریکلا. رادیو جوان چند میگیره صدای منم پخش کنه؟ رادیو جوان بعد بگم که اصلا کامنت شما رو نمیتونه که بخواد صداتون رو پخش کنه. بابا بس دیگه، حالا اون به هم خورد از این خواننده‌ای در پیتی و این طرز خوندن. گوش نده، راحته، پستو میتونید رد کنید بره. خب خیلی از کامنت ها که میشه گفت بیشترشون مثبت بودن، از همشونم ممنونم. حس می‌کنم که تا همین حد جواب دادنشون اوکی باشه. امیدوارم که کوتاه و مختصر هرچند بود مفید بوده باشه واسهتون. باز هم حالا برای کارهای بعدی هر چیز باحالی بود یا هر کامنتی بود رو ویدیو میگیریم اگه خوشتون اومده و دوباره جواب میدیم. امیدوارم که شب فوق‌العاده‌ای داشته باشین تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.